رحمة يا سيدنا ومولانا، إنه توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجات يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجها يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجات يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله يا وجها عند الله، اشفع لنا عند الله. إشارة بکنم به سال مقدسی قهرمان اسلام، بساد مقدسی سید و سالار شهیدان کربلا، ابر مرد تاریخ اون ابر مردی قهرمان که علیه ظلم و ستم قیام جانان نمودن، اون ابر مرد که اسلام را تو ابد زنده کردن، اون ابر مرد که سیره و روش جدش پیغمبر و بابایش امام علی را که لگد مال دشمن شده بود دوباره احیا کردن، اون ابر مرد که برای احقاق حق، برای اینکه باطل را نابود کند، حق را تا ابد زنده نماید، از تمام هستیش گذشت حتی از اهل بیتش بهترین جوانان را در این راه جانان فدا کرده، اون آقایی که
به زمین افتادن، نه از دشمن شکایت کرد، نه از تشنگی ناله کرد. یک جمله بسیار جانسوز بود. آقا دو زمان که در حالت جان دادن بود، یک نگاه کرد به کلی زانو برش کرد، یک نگاه کرد طرف خیمگاه که دشمن ها حمله کردن، خواستن بچه های حسین را زیاد کنن. صدا زد آی سپاه کافر و شام، اگر دین ندارید لااقل آزاد مرد باشید. من به شما دشمنی دارم، شما به من دشمنی و نبردارید. اما این زن و بچه چه گناهی دارد؟ یا حسین مظلوم، آیا حسین اونجا نفرماد شکایت نکرد، یک جمله فرمود. وقتی به زمین افتاد تمام بدن پاره پاره، قدع قدع صدا زد الهی رضام برضایک، تسلیماً به امرک، لا معبود سواک، یا غیاث المستغیثین. صدا زد خدای من راضیم به رضای تو، تسلیمم به امر تو. ای خدا یگانه، عزیزان قدرستن و جانسوز بود. اون ظالمان چه کرد؟ در حالی که امام حسین تاریخ می نویسد اون قدر تشنگی بر اون فشار آورده بود. میگه آسمان را همانندی دود میدید، کاملا سیاه. چه کرد؟ مگر در مقابل امام حسین آب مشک را به زمین رید. همان ظالمانی که بابایش امام حسین اونا را یک زمان در شدت تشنگیش آب دادند. وقتی آب در محاصره امام علی بود، دشمنان خود را سراب کردند. همان ظالمان به فرزند حسین چه کردند؟ با لب دجل سر بریدند، با لب دجل سرش از کفا جدا کردند. آقای امام حسین به شهدای کربلا خیلی فرق زیادی داشت با دیگر شهدا. هر شهیدی که به زمین می افتاد آقا خودش را می رساد، سرش را در بغل می گرفت. اما وقتی خود آقا به زمین افتاد دیگه کسی را نداشت که در وقت جان دادن کنارش باشد یا سرش را در بغل بگیرد. یک زمان در بالای سینه آقا سنگینی می کند، آقا نگاه می کند و چشمان خونالود را باز می کند، یک نگاه می کند الشبر جالسن علی صدرک، می بین الشبر ملعون در بالای سینه پار پار آقا رزده. شمشیر بر گلوش گذاشته و یک
جمله فرمود زانیم گلوی ما بستگاه پیغمبر بستگاه پیغمبر شمشیر نمیبرد اون ملون چه کرد آقا را برو خواباد بگن پشت سر شمشیر پشت شمشیر زدن آخستری آقای نازنین را باله به تشنه جدا کردن علی لعنت الله علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ینقلبون دشمنت کشت ولی نور تو خاموش نشد آری آن جلوه که فانی نشود نور خدا دشمن خواست اون نور خاموش کند اما اون نور در دنیا بیشتر روشنی داده همه ما و شما میبینیم و مشنویم اون جلوه چقدر نورانی است خواست خاموش کند اما اون مشعل خدا روشن‌تر شد چقدر زیارت میرود چقدر زایران دارد امام حسین او را چه کرد اون قدر از در بالای بدنش دوان که دیگر او بدن شناخته نشود له شود اما خداوند تبارک و تعالی عظمت اون بدن اون قدر بالا بود تا ابد را دوست و دشمن با امام حسین تزمید یا زل مظلوم یا شهید مظلوم انشالله دست خالی لرید عزیزان قربان حسین زهرا عزیزان به خودتون ببالید به خودتون بنازید افتخار کنید که ما و شما پیشوایان داریم پیشوای من حسین مثل حسین قهرمان تاریخ داریم حتی این دومر احترام دارد مسیحی های یهودی‌ها او را احترام دارد یا ابا الحسن یا علی ابن الحسین یا زین العابدین یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا ان توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا وجة الله على قلبي يا سيدنا ومولانا إن توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجات يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا
موسى بن جعفر أيها القادم يا ابن رسول الله يا وجد الله على قلبي يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن محمد يا الهادي النبي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله فقدمناك بين يدي حاجات يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وسي الحسن والخلف الوجه أيها الخائف المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على الخلق يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجهان عند الله اشفع لنا عند الله حاجة محمد نزل مشبشني يا سادتي يا موالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي اليوم فقري وحاجتي